این ویدیو درباره سیستم آموزشیه. تاریخچه سیستم آموزشی و مدرسه است. درباره یه چیزیه که امکان نداره هیچ کدوم ما باهاش تجربه‌ای تا حالا نداشته باشیم. با سیستم از نزدیک تجربه دست اول نداشته باشیم. حتما حداقل یه چند سالی رو توش گذروندیم. ممکنه هنوزم یه طوری باهاش یه جای دنیا درگیر باشیم. و اگه آدم کنجکاوی باشیم، وقتی مثلا کانال یوتیوب بی پلاس رو می‌بینیم احتمالاً هستیم. احتمالاً یه وقتایی به این فکر کردیم که این سیستمی که الان هست کم و بیش همه جای دنیا سر و شکل شبیه همه، این سیستم خوبیه، این بهترین سیستمیه که میتونیم داشته باشیم. این از کجا اومده؟ برای چی طراحی شده اینطور؟ اصلا کجای دنیا اول به فکرشون رسید که یه همچین سیستمی درست کنن؟ چرا به همچین نیازی رسیدن؟ سیستمشون جواب نیازشون رو میداد یا نمیداد؟ اگه میداد نیازشون چقدر شبیه نیازهای امروز ما هست؟ ما قبلا درباره اینا یکم صحبت کردیم. این ویدیو نکتهش اینه که قصه رو تاریخی نگاه میکنیم توش. میریم ببینیم واقعا کجای دنیا اول این سیستم رو درست کردن، در چه زمانی و برای چی. خیلی هم داستان جالبی داره. من چند سالی هست که ذهنم به موضوع مدرسه حساسه و بهش فکر میکنم. یه نکته مهم توی این کنجکاوی من دیدن این ویدیو بوده. احتمالاً 8 سال 10 سال پیش، سالها قبل از اینکه خودم توی یوتیوب کار کنم، این ویدیو رو دیدم. یه چیزی که اینجا توجه هم جلب شد این بود که همه جای دنیا یه حد زیادی از سیستم آموزشی شبیه همه. یعنی همه جای دنیا، خیلی جاهای دنیا، بچه‌ها 6 سالگی 7 سالگی تقریبا میرن یه جایی مثل مدرسه و توی یه چارچوبی که خیلی شبیه همه یه چیزایی یاد میگیرن که اونم سرفصلاش خیلی شبیه همه. ولی این سیستم حالا از کجا اومده؟ چی شده که مدرسه به وجود اومده؟ چون ما میدونیم مثلا 200 سال پیش در انگلستان، در فرانسه برنامه آموزش همگانی وجود نداشت. همچین چیزی نبود. اختراع تقریبا تازه سیستم مدرسه اینطوری. چرا وجود نداشت؟ چون کار خیلی پرهزینه‌ای بود، کار خیلی پردردسری بود و فایده زیادی هم کسی براش نمیدید. نه سیاستمداری بهش فکر میکرد. واقعا نکته این نداشت برای کسی. سازوکار منسجمی هم در نتیجه براش نبود. سازمان مدرسه اصلا نداشت. آموزش اینطوری وظیفه دولت نبود. یه سری مدرسه بود مثلا توی شهرهای، بعضی از شهرهای بزرگ اروپایی مدرسه بود متعلق به کلیسا، تو برای سیستم کلیسا کار میکرد. اولین کسی که تلاش کرد یه سیستم آموزشی درست بکنه برای بچه‌ها فردریش کبیر بود. یعنی در زمان ایشون که امپراتور پروس بود، یه جایی گفتن درست کنیم که دولت برنامه ریزیش بکنه، دولت ادارش بکنه و بچه‌ها برن توش یه آموزش پایه‌ای ببینن. پولشو همه رو کی بده؟ دولت بده. برای مردم مجانی باشه. خیلی ایده انقلابی بود دیگه. گفتیم کجا مطرح شد؟ در امپراتوری پروس در قرن 18. قرن 18 پروس امپراتوری بود در شمال آلمان امروز. بعضی از ساختارهای دولت مدرن، سیستم حقوقی یا همین سیستم آموزش مدرن، اینا اولین بار در امپراتوری پروس شکل گرفت و در زمان حکومت فردریک کبیر. یه چیزای دیگه هم هست که اولین بار در پروس بوده. ما اونا رو توی ویدیوهای دیگری به بعضیاش اشاره کردیم. اونا مال قرن 19. الان ولی داریم صحبت 100 سال قبلش رو می‌کنیم، قرن 18. این فردریک کبیر خیلی امپراتور شاخی بود. 48 سال هم در پروس حکومت کرد. 1740 به تخت نشست. آدمی بود علاقه‌مند به شعر و علاقه‌مند موسیقی و آرزو داشت برلین بشه پایتخت فرهنگی اروپا و در زمان ایشون کتابخونه برلین درست شد، ساختمان اپرای برلین درست شد. 1740 داریم میگیم که اینا هنوزم هست و هنوزم نهادهای مهمیه. ولی ایشون کسی بود که در زمانش این اتفاقات در برلین افتاد. یکی از کارهای این آقای فردریک راه انداختن این سیستم آموزشی بود برای بچه‌های 5 تا 13 ساله. حالا چیزی که اونجا یاد می‌گرفتن شبیه امروز نبود. مثلا ریاضی کلا درس اضافه بود. اگه کسی ریاضی می‌خواست بخونه باید پول اضافه براش میداد. ولی کلیت قصه این که یه سیستمی با هزینه دولت درست بشه برای اینکه سطح فرهنگ جامعه بره بالا، ایده ای بود که مال این دوره بود. بعد این آقا در 1786 مرد و امپراتوری پروس هم ضعیف شد و قدرت رقیبشون همسایه فرانسه قدرت گرفت با ناپلئون و در جنگ‌های ناپلئونی اینا رو شکست سختی خوردن و یکی از نتایج این شکست این شد که گفتن که آقا ما این سیستم آموزشی که داریم رو باید ازش یه طوری استفاده کنیم که یه شهروندایی بهمون بده که اون برنامه‌ای رو که ما می‌خوایم بتونن اجرا کنن. یعنی ما یه حکومت یه برنامه‌ای داریم، یه کاری می‌خوایم بکنیم، یه بازوی اجرایی براش می‌خوایم، اون باید شهروند باشه. شهرونده چطوری اون کاری که ما می‌خوایم بکنیم رو انجام بده، چطوری بهش بگیم چی کار بکن و اونم پی حرف ما بره. اینو باید بهش یه سری آموزش بدیم. کجا آموزش بدیم؟ تو همین مدرسه اونجایی که ما باید توش اون شهروندایی رو که می‌خوایم و لازم داریم اونا رو اونجا درست کنیم. پشت ایده آموزش اجباری هم واقعا افکار فیلسوفان بود. مارتین لوتر که عملاً بنیانگذار
شاخه پروتستان مسیحیت بود، قرن 16 درباره این صحبت کرده بود که ما همه رو باید بفرستیم مدرسه در سن پایین. دولت اون نگاهی رو که به دنیا داره باید از بچگی در مغز شهروندان بکاره، ترویج کنه. از زمان لوتر تا فیلسوفان قرن 18 آلمان مثل یوهان فیشته که ایشون هم فیلسوف مهمیه، از پدران ملیگرایی آلمانیه، اینا هم بعدن داشتن میگفتن که این شکست ما در برابر فرانسه، شکست ما در برابر ناپلئون نشون میده که ما سیستم آموزشی رو باید اصلاح کنیم که جامعه قوی تری بسازیم، جامعه بهتری بسازیم. یعنی باید به بچه‌ها چی یاد بدیم تو مدرسه؟ باید اینا رو مسئولیت پذیر بار بیاریم. باید یه کاری کنیم که حرفشنو باشن، اطاعت و وظیفه شناسی داشته باشن. اینا رو باید تو مدرسه یاد بگیرن. اصلا محتوای آموزشی، حالا اینا که میگم همه نقل قول از ایشون نیستن، اینا اون سیستم آموزشی که شکل گرفت دارم میگم چه فکری پشتش بود. سیستم آموزشی که شکل گرفت 3 تا چیز روش تاکید داشت: ملیگرایی، توسعه تکنولوژی و آموزش علوم طبیعی. این ایده‌ایه که بر اساس شروع کردن مدرسه عمومی رو درست کردن. این آقای فیشته البته متفکر خیلی مهمیه، بعدها اسمش در قرن 20 با اوج گرفتن نازیسم در آلمان زیاد شنیده شد. منتها در زمان خودش هم آدم مهمی بود، به عنوان استاد دانشگاه برلین جایگاه معتبری هم داشت، بین سیاستمدارای پروس هم طرفدار زیاد پیدا کرده بود. دقت کنیم داره چی میشه دیگه. یه ایده‌ای که داره میاد اینه که ما دولت، حکومت، ما یه فکری داریم، ما یک برنامه‌ای داریم، می‌خوایم بزرگ شیم، یه نگاهی به دنیا داریم، می‌خوایم پیشرفت کنیم، توسعه، هر چی. برای این کار یه ابزاری که می‌خوایم جامعه است که بازوی پیشبرنده این باشه. باید جامعه در راه هدف ما بجنگه، حرف ما رو گوش کنه و ما اینا رو اینطوری باید بار بیاریم که این کارا رو بکنه و باید با هزینه کنیم برای این کار. باید با خرج خودمون جامعه رو اینطوری تربیت کنیم. همه رو باید اجبار کنیم برن مدرسه‌ای که ما پولشو میدیم و اونجا میکنیمشون اونی که میخوایم بشن، اون شهروندانی که لازم داریم. در پروس خلاصه قصه اینه، مدل آموزشی جدید با این فکر پیاده شد و گسترشش هم دادن و مخصوصا در طول قرن 19 سالهای 1800 گسترش زیادی پیدا کرد و به خاطر این اصلاحات آموزشی یا همزمان با این اصلاحات آموزشی حکومت پروس خیلی قدرت گرفت، قوی شد، انقدری که بعداً اومدن ارتش فرانسه رو در زمان امپراتوری ناپلئون سوم اصلا شکست هم دادن. بعد پیشرفت‌های پروسیا فقط این نبود دیگه، پیشرفتاشون در زمینه‌های دیگه بود، مخصوصا در زمینه‌های نظامی که اصلا یه کمکی که کرده بود برن جلو همین بود، خیلی زیاد پیشرفت کرده بودن. این پیشرفت‌ها یه چیزی رو که نشون داد به خیلی‌ها این بود که این سیستم آموزشی اینا داره درست کار میکنه. سیستم آموزشی متمرکز به اینا کمک کرده که اون کاری رو که میخوان بتونن انجام بدن، چون شهرونداشون اونطوری که میخواستن تربیت کردن و کم کم سیاستمدارای کشورهای دیگه هم شاخکاشون تیز شد. بقیه کشورها هم افتادن به فکر اینکه یه سیستم آموزشی درست کنن مثل پروس، متمرکز باشه. دیگه این شد اون دوره‌ای که از بقیه دنیا راه میافتادن بیان پروس ببینن که سیستم آموزشی اینا چیه، اینو مطالعهش میکردن. از جمله اینا یک آمریکایی بود به نام هوریس مان. ایشون 1843 از کنگره آمریکا سفر کرد پروس که بره با سیستم آموزشی اون آشنا بشه و واقعا اون سفر شد شروع کننده توسعه سیستم آموزشی پروسی در جهان. یعنی هم در آمریکا شروع کرد، هم بعداً جاهای دیگه، چون ایشون بعداً رفت توی کنگره و خیلی کار کرد، خیلی تلاش کرد که این سیستم آموزش همگانی اجباری دولتی به سبک پروس در آمریکا هم پیاده بشه. یه طوری پیاده شد که 1910 بیش از 70% بچه‌های آمریکایی داشتن توی مدرسه‌هایی به سبک مدارس پروسی درس می‌خوندن. 70%. و بعد تو آمریکا که شد یه مدل موفق، دیگه کم کم بقیه جاهای دنیا هم همین مدل رو شروع کردن پیاده کردن. واقعا هم مدل موفقی بود. مدلی هم هست که در دوران صنعتی شدن طراحی شده و توسعه پیدا کرده. یعنی بر همینم بر اساس مدل کارخونه است. یادمون باشه دیگه داریم درباره قرن 19 حرف میزنیم. مدرسه اول فقط توی شهرهای بزرگ بود. بعد گفتن که ما اینو می‌خوایم جاهای مختلف ببریم، ولی یه طرز فکری باید پشتش باشه که بتونیم جاهای مختلف اینو اجرا کنیم. بیایم یه مدل واحدی بسازیم مثل کارخونه، همه جا همونطوری همون مدلی درستش کنیم. چیکار می‌خوایم بکنیم؟ یادآوری کنیم. بخوایم برامون آدمایی تربیت کنه در سرتاسر کشور که اینا بتونن بخونن، بنویسن، یه خورده ریاضی بدونن، یه خورده علوم طبیعی بدونن و پی حرف ما برن.
یعنی حرف گوش کن باشن، نظم بپذیرن، حرف گوش کن باشن، از سلسله مراتب قدرت حرف شنوی داشته باشن، کاری رو که بهشون میگی بکنن. و واقعا هم ایده جواب داد، خوبم جواب داد، برای دنیای اون روز جواب داد، چون برای دنیای اون روز هم طراحی شده بود، برای مشکلات اون موقع هم طراحی شده بود. و همه قصه هم همینه که دنیای امروز ما با دنیای اون روز یه سری فرقایی داره که باعث میشه اون مدل دیگه مدل ایدئالی نباشه. مدل پروسی خیلی مدل خوبی بود، برای دنیای قرن 19 ساخته شده بود که آماده کنه جامعه رو برای آیندهش و این کار رو هم کرد، چون آینده صنعتی که اومد جامعه براش آماده بود. همه حرف گوش کن، منظم، با دیسیپلین، بلد بودن برن تو کارخونه چطوری میخشون رو بزنن 8 ساعت و بیان خونه. ولی ما امروز اگه بخوایم برای آینده خودمون یه جامعه درست کنیم، آیا واقعا همونو میخوایم؟ همونا چیزایی که لازم داریم که بدونن اطلاعات رو مثلا از معلم بتونن برن بگیرن، بعد حرف شنوی داشته باشن، بعد جدول ضرب مثلا بلد باشن؟ این واقعا یه چیزیه که باید بهش فکر کرد. در زمانی که سیستم آموزشی پروسی شکل گرفت، اطلاعات در دسترس همه نبود. شما اطلاعات می‌خواستی یا باید میرفتی سراغ معلم یا باید میرفتی سراغ کتاب. قرن 19 که هیچ، همین 30 سال پیش که ما مدرسه میرفتیم هم همین بود. من یه معلم زبان داشتم، این آگلی رو میگفت یوگلی. ugly یوگلی تلفظ میکرد و منم واقعا هیچ راه دیگه ای نداشتم که بفهمم این یوگلی نیست. منم فکر میکردیم یوگلیه. این در دنیای قدیم اگر بود ما همینطوری یوگلی بزرگ میشدیم، هیچ وقت هم ممکن بود اصلا نفهمیم یا خیلی دیگه دیر بفهمیم. ولی دنیای امروز که این نیست، که دنیایی که توش این همه اطلاعات هست، اصلا فراوانی اطلاعات هست، انقدر اطلاعات زیاده که نمیدونی چی کار بکنی، غرق داری میشی توی اطلاعات. این یه چیز دیگه میخواد. تو برای آینده توی این دنیا که میخوای آماده بشی، یه جور دیگه واقعا باید تربیت بشی، یه چیزای دیگه باید یاد بگیری. خیلی واضحه این، ولی واقعا حواسمون بهش نیست. یا به اشتباه کردن فکر کنیم. من خیلی به این فکر میکنم، این که ما انقدر از اشتباه کردن میترسیم، انقدر نگران اشتباه کردنیم، هم خودمون نگرانشیم، هم به همدیگه فضای اشتباه کردن نمیدیم. بچه اشتباه میکنه میخوایم حتما درست کنیم که نه، این اینجا اشتباه، این اینطوری درست نیست. این ریشش یه خورده واقعا شاید تو همین سیستم مدرسه ما باشه دیگه. قبلتر یکی از ویژگی‌های مدرسه پروسی همین امتحان استاندارد بود. سیستم کارخونه از استاندارد، باید مطمئن بشن که این خروجی‌ها همه توی این چارچوبه، ورودی‌ها همه توی این چارچوبه. همه اونایی که بین 5 تا 6 سالشونه، 6 تا 7 سالشونه، 7 تا 8 سالشونه، از این ماه تا این ماه به دنیا اومدن، کارخونه است. ما باید اینطوری بسته‌بندی کنیم ورودی‌ها رو، خروجی‌ها رو هم باید بسته‌بندی کنیم، بریم نمره از 20 اینا 18 شدن، اینا 17 شدن، اینا 16 شدن. این امتحان استاندارد جزء ویژگی‌های سیستم پروسی بوده انگار. و امتحان نکتهش چیه که من سوال میکنم، من معلم، شما دانش آموز جواب میدی. اگه جواب درست بدی نمره میگیری، اشتباه کنی نمرت کم میشه. 10 تا غلط داشته باشی مثلا 10 میشی از 20. خب توی این روش ارزیابی دانش آموز مثلا برخورد درست با اشتباه رو یاد نمیگیره. اشتباه در امتحان باعث میشه نمرت کم بشه. یعنی فقط بده، از اشتباه فقط بدی میبینی، فقط ضرر میبینی. ما امروز میدونیم که اشتباه کردن یک بخشی از یادگیریه. اینکه یاد بگیریم با اشتباه چی کار کنیم یک بخشی از فرایند واقعا یاد گرفتن یادگیریه. اگه از اشتباه بترسیم، اگه اشتباه برامون شکست باشه، کارمون برای در دنیای امروز خیلی سخت میشه و واقعا این مهارتی نیست که اینجا به دردمون بخوره. برعکس ما یک کسی رو میخوایم که از اشتباه نترسه، خیلی راحت باشه با اشتباه کردن، با حتی شکست خوردن، چون ما احتیاج به تجربه های متنوع داریم. حل مسئله های امروز احتیاج به اشتباه های زیاد داره. ما مهارتی که امروز لازم داریم برعکسشه. ما امروز میخوایم که به اشتباه خیلی حساس نباشیم، خیلی نترسیم از اشتباه کردن، چون ترسیدن از اشتباه کردن میشه ترسیدن از حرف زدن، ترسیدن از بستن خلاقیت، ترسیدن از امتحان کردن چیزهای جدید و کم شدن توان آدم برای حل مسئله ها. یا به همین امتحان استاندارد فکر کنین. امتحان استاندارد چیه؟ یک سوالیه که جوابش از قبل معلومه، اونو شما میذاری جلوی من دانش آموز و وظیفه من، بالاترین هنر من اینه که جواب این رو که از قبل معلومه بدونم. چیزی که از من میخوای خوب باشم اینه. مدرسه یعنی ما رو آماده میکنه برای اینکه مواجه بشیم با سوالایی که جوابشون از قبل معلومه. در زندگی واقعی ولی چی؟ در کار واقعی ولی چی؟ ما همش با سوالایی مواجه میشیم که هیچکی جواب دقیقشون رو نمیدونه. مهارتی که اینجا لازم داریم اینه که کسایی باشن که بتونن
پاسخهای مختلف تولید کنن برای یک مسئله، پاسخهای محتمل مختلف تولید کنن، بعد از اشتباه نترسن، درباره اشتباه و خطا کردن هم انعطاف پذیر باشن، قابلیت اشتباه کردن داشته باشن، یاد گرفتن ازش داشته باشن، بتونن واگرا فکر کنن، اصلا بتونن واگرا فکر کنن، دایورجنت تینکینگ بتونن انجام بدن. اینکه ذهن آدم بتونه چند تا سناریو برای حل مسئله تولید کنه ضروریه برای مواجه شدن با کارهای، با مسائل و مشکلاتی که مثلا ما باهاش سر و کله میزنیم دیگه. درسته؟ حالا اگه ولی بفهمیم امتحان استاندارد توان ما رو برای این تفکر واگرا کم میکنه، چی؟ این وقت نشون نمیده که این مدل پروسی که یه پایش امتحان استاندارده و خیلی مناسب بوده برای عصر صنعتی، برای امروز ما که دنبال تفکر واگرا هستیم مناسب نیست. این به نظرم خیلی سوال واردیه و هستن یه کسایی که خیلی قوی ادعا میکنن که اینطوریه. میگم واقعا سیستم امتحان استاندارد تفکر واگرای ما رو ضعیف میکنه. ما یه خود مختصرتر از قول ست گودین توی این ویدیو درباره این صحبت کردیم، این ویدیویی که لینکش بالاست. آقای کن رابینسون، ایشون هم چند تا تد تاک و ویدیوی خیلی جالب درباره همین داره. من اونا رو بعضیاشو دیدم، به نظرم خیلی جالبه. ایشون هم از منتقدین سیستم آموزش معاصره، یعنی بود، الان فوت کرده. میگفتش که این الگو برداری از کارخونه برای ما مشکل سازه. کارخونه برای اینکه تولید انبوه بکنه باید مواد خامش و ویژگی‌های یکسان بهشون بده، دسته‌بندی‌های اینطوری بکنه، اینطوریه که میتونه با یه فرایند استاندارد تولید انبوه بکنه. پیش‌فرض اینایی که سیستم پروسی رو طراحی کردن این بوده که بچه‌ها همه استعداداشون مشترک، شبیه همه. دقت کنیم این سیستم مال وقتیه که، یعنی وقتی طراحی شده که داروین هنوز نیامده، هنوز کسی ایده ای از فرگشت مثلا نداره، اصلا نیست این ایده ها. و اون وقت کسایی مثل این آقای رابینسون میگن که این استاندارد سازی که خیلی به درد ما خورده در قرن 19 و 20 الان برای مهارت‌های خلاقیت و حل مسئله که همه میگن که نیاز امروز و آینده ماست، اینا خوب که نیستن، هیچ ضرر هم دارن، ضعیفشون هم میکنن. هم حرفای خیلی جالبی میزنه ایشون، هم خیلی جالب حرف میزنه. پیشنهاد میکنم این ویدیوشو مثلا یا چند تا سخنرانی‌های تدش رو ببینید. و البته فقط هم الان این آدما نیستن دیگه، الان در سطح سیاستگزارها هم در سالهای اخیر آدم‌های مهمی به این نتیجه رسیدن و بر همین هم سیستم در جاهای مختلفی تغییر کرده. الان خیلی جاها میشنویم که دارن درباره این تغییرها حرف میزنن و دارن عملاً یه قدمایی برمی‌دارن جهت درست کردنش، با حذف کردن نمره، با حذف کردن امتحان استاندارد از یک تعداد زیادی از مقاطع از پایین شروع میکنن میان بالا. این همین که دوباره این تغییرها هم خیلی شبیه همه جاهای مختلف دنیا. به نظر من این یه خود رو نشون میده که مشکل واقعیه و درست هم شناسایی شده و احتمالاً یه خورده دیر، ولی بالاخره همه جا دارن همین راه حل‌ها رو پیاده میکنن. ما حواسمون باشه اگر این مشکل پس درست شناسایی شده بود، ببینیم بقیه پیامداش چی بود، شاید خودمون بتونیم یه مقداری جلوی اون اشکالاتش رو بگیریم. به خاطر اینکه اینم باز یه مسئله دیگه است دیگه. اگر بچه بگیم تو مدرسه آماده نمیشه، نسل جدید در مدرسه آماده نمیشه برای مسائل دنیای واقعی، وظیفه خونه و خانواده و پدر و مادرش یه خورده سنگین‌تر میشه، در حالی که امکان اونها یه خورده کمتره، چون هر دوشون به احتمال زیاد دارن کار میکنن، هر دو سر کارن، هر دوشون مشغولن. بر همین در کنار پیشنهادایی که بعضیا تو تغییر سیستم آموزشی اینا میدن، میگن یک پیشنهادای دیگه‌ای هم هست که میتونه اینجا اثر مثبت بذاره و باعث پیشرفت بشه در آینده. اونم مثلا اینه که زمان کار کم بشه. ما توی خلاصه کتاب آرمان شهری برای واقع‌گراها توی پادکست بی پلاس قبلا گفتیم که اوایل انقلاب صنعتی میگفتن که بیکاری، بتالت اینا خیلی بده، همه باید همش کار کنن فلان، ولی بعدن این دیدگاه یه خورده تغییر کرد. برتراند راسل یه مقاله نوشت به نام در ستایش بتالت 1932 و اونجا گفت که اگر هدف انقلاب صنعتی این بود که رفاه آدما بیشتر بشه، در واقع قرار بود زندگی‌ها راحت‌تر از گذشته بشه، چرا تکنولوژی که داره پیشرفت میکنه، کارایی که داره آسان‌تر میشه، زمان کاری آدما کم نمیشه؟ از زمان فورد تا امروز هم ساعت کاری تقریبا تغییر خاصی نکرده، در حالی که به کمک توسعه ارتباطات و تکنولوژی و اینا کارا داره خیلی سریعتر از قبل انجام میشه. بعد از انقلاب صنعتی خیلی چیزا عوض شده، رفاه خیلی بیشتر شده، پزشکی خیلی پیشرفت کرده، عمر آدم خیلی زیاد شده، ولی ساعت کاری
نسبت به همه این تغییرات خیلی تغییری نکرده، کم نشده در واقع. اون موقع راسل 1932 میگفتش که سیستم اقتصادی باید ساعت کاری آدما رو کم کنه، والدین اینطوری وقت بیشتری خواهند داشت برای اینکه فرزندانشون رو تربیت کنن و میگفت اگه والدین وقت بیشتری داشته باشن بچه‌ها در خانواده بهتر میتونن مهارت‌هایی رو که لازم دارن برای آینده کسب کنن. ضمن اینکه بجز این آموزش دیدن از خانواده، این مزیت رو هم داره که خود باعث تنوع فکری هم میشه، چون همه فکرشون رو دیگه از یه سیستم متمرکز نمیگیرن، همه بچه‌ها رو یه جا، همه چیشون از یه جا یاد نمیگیرن. اینم راستش منو خیلی به فکر فرو بود که آره این سیستم آموزش متمرکز استاندارد خیلی قدرت میده به دست دولت همه جای دنیا و اینطوری دولت خیلی زورش بیشتر از کسانیه که ایده های مخالف دولت داشته باشن. من مثلا خودم همیشه از اوناییم که میگم آره چه خوب که مثلا نهاد دولت هست و نهاد دولت مثلا در آمریکا دست ضد واکسن ها نیست. مثلا فرض کن شما آنتی واکس ها سیاستگزار اصلی نیستن در کشورهای بزرگ دنیا، ولی خب این روی سکه هم هست که اینو مایی داریم میگیم که تو سیستم آموزشی بزرگ شدیم برای دفاع از دولت و ایده و خوانش و تفسیر این نهاد از همه پدیده ها، یعنی واسه اینا تربیت شدیم. اینم خلاصه خودی توجه منو به خودش جلب کرد که آره با این سیستم متمرکز قدرت دولت هم برای اینکه روایت خودش رو به کرسی بشونه خیلی زیاده. ولی کنجکاوی من نسبت به این موضوع چند سال پیش شروع شد با دیدن این ویدیو که میگفت ایده هایی که بنیان نظام آموزشی ما رو گذاشتن مال یه دنیای دیگه، مال عصر روشنگری هن. از نظر فرهنگی فکری اونجان، از نظر اقتصادی هم در دوران بعد از انقلاب صنعتی هن و اینا برای دنیای امروز مناسب نیستن. ما نیاز داریم که سیستم آموزشی رو یک جور دیگه بهش فکر کنیم. تو این ویدیو ما از این گفتیم که این ایده که میگیم مال زمان انقلاب صنعتی دقیقاً از کجا اومده، با چه هدفی طراحی شده، چه نیازی رو می‌خواسته جواب بده و جوابی که الان دادیم یه خورده دربارش صحبت کردیم یه مقدار عمیق‌تر و یه خورده گسترده‌تر بود از جوابی که من قبلا برای این سوال بلد بودم و حالا این کنجکاوی رو ادامه میدم و اگر چیز جدیدی هم پیدا کردم، اگر برای شما هم جالبه، اینجا با شما هم در میون خواهم گذاشت توی همین کانال یوتیوب بی پلاس.